به نام یاد خدا خوش آمدید به درس بعدی لایو وایر. امروز میایم بخش کرییت کار میکنیم که چطور میتونیم یک پست کرییت کنیم. ما اینجا یک بتن جور کردیم، میایم در قسمت کد ما که اینجا کرییت پست هست. خب ما میتونیم اینجا امو کار گذشته در لاراول انجام میدادیم که ما اینجا به یک صفحه وقتی بالای این بتن کلیک میشدیم به یک صفحه روان میکردیم. میتونیم کار هم کنیم که میایم اینجا مثلا نوشته میکنیم php artisan make live wire و بعد از اینجا نوشته میکنیم که post create component. این کار کرده میتونیم. اما اینجا باز یوزج لایو وایر چی شد؟ ما چرا ضرورت داشتیم بازی که وقتی که از لایو وایر استفاده میکنیم چی ضرورت است که ما چندین پیج داشته باشیم؟ میتونیم تمام کار در یک پیج انجام بدیم. خب چطور؟ میایم اینجا بالای از یک بتن میگیریم که وایر. این وقتی که کلیک شد اینجا میگیم که open post form. می وقتی که سر از کلیک شد اونمو فرم بر ما باز کن. میم اینجا اینمی فانکشن را که اینجا کرییت کردیم میم در قسمت پست و اینجا یک پابلیک فانکشن جور میکنم، پابلیک فانکشن و اینجا میگم که open post form و اینجا میتونم به خاطر تستینگ یک دایدم کنم و اینجا نوشته کنم که open form به خاطر تستینگ ببینیم که این کار میکنه یا نه. اگر یه بیایم کلیک کنیم ببینیم این کار میکنه. خب حالا چطور میتونیم یک لاجیک جور کنیم وقتی که سر از کلیک شد یک فرم باز کنه؟ اینجا میتونیم یک وریبل بگیریم، پابلیک وریبل میگیریم به نام open form و این را مساوی میکنیم با false که در حالت عادی ای false باشه. وقتی که سر از کلیک شد ای خود وریبل ما را چی میکنیم؟ true میکنیم. میگیم open form و بعد از او این را مساوی میکنیم با true. وقتی که سر از کلیک شد اینمی open form بر ما true کنه. میایم در قسمت خود بلید ما و اینجا یک f میگیریم. f میگم اگر اینمی پست فارم open فارم ما اگر false بود در اون صورت باید ای را نشان بده. ای را برش میگیریم که not، به خاطر که وقتی که false میشه و در پیش روش not میتیم ای با true تبدیل میشه. میگم وقتی که ای بود چی شوه؟ وقتی که ای بود چی شوه که ای را بر ما نشان بده و در پایینش میگیریم که else و اگر ای نبود در اون صورت چی شوه؟ بعد از او end f. در قسمت ما میتونیم که فرم خود کرییت کنیم. حالا میبینیم که کار میتونه. سر کرییت پست کلیک میکنیم ببینین اونمو او چیز از ما از بین رفت و حالا میتونیم که مو کد فرم خود چی کنیم؟ اضافه کنیم. خب من میرم از بوتسترپ زود که در یک فرم میام و اینجا کرییت میکنم. خب ما آمدم اینی فرم کرییت کردم که تایتل و کانتنت داره و اگر بیایم در قسمت خود براوزر ما اینجا کرییت کنیم ببینین تایتل و کانتنت است و بتن سابمیت داره. خب وقتی که آمد باید اینی کرییت پست هم از بین بره، به خاطر او را هم در یک داخل f میگیریم. میگیم اگر f اگر خود ای false بود در اون صورتی را باید نشان نده و اینجا end f میکنیم. درست؟ حالا اگر اینجا بیاین این رو بر ما نشان میده. خب اینجا بتن سابمیت داریم، میتونیم یک بتن کنسل هم اینجا بگیریم که وقتی اگه یوزر میخواد پس این را از بین ببره اینجا بالای بتن کنسل کلیک کنه. شما میتونید به جز از این فرم میتونید از مدل هم استفاده کنین. اگر ما خب مدل اگر سرچ کنیم بیاین ببینین اینی مدل ها را داره که شما میتونید از این هم استفاده کنین که رقم مدل بیه و در داخل از این فرمتون جور کنین. خب من از این طریقه استفاده کردم. خب میایم اینجا یک بتن کنسل هم جور میکنیم و اینجا میایم یک btn و اینجا نوشته میکنم که close و اینجا میتونم یک کلاس برش بگیرم نوشته کنیم که btn danger و اگر حالی اینجا بیاین و بالای کرییت کلیک کنین این کنسل هم هست و اینجا میشه برش یک فانکشنالیتی بدیم که وایر بعد از اینجا کلیک شد یک فانکشنه که اینجا open post form گرفته میشه به جایش بگیریم که close post form و این فانکشن میتونیم در این قسمت بیایم و این مکمل مثلا اگر من کپی کنم و اینجا کلیک کنیم. خب میتونیم یک فانکشن هم استفاده کنیم. چطور میتونیم یک فانکشن استفاده کنیم؟ میتونیم اینجا برش بگیم که not this open form. ضرورت نیست که دو فانکشن استفاده کنیم. میتونم از یک فانکشن هم اوپن کنم و هم کلوز کنم و نامش میتونم بانم که toggle post form. میتونم اینم یک دانه را به هر دویش اساین کنم.
از کد اضافگی جلوگیری شود. حالا میایم کرییت میکنم، هست کلوز میکنم، از بین رفت. درست کرییت و اینجا کلوز. این کار کردیم. خب حالا بعد بخش مین ما که چطور میتونیم که دیتا را به دیتابیس ذخیره کنیم. قسمی که شما از درس گذشته به یاد دارید، به خاطر از اینکه من دیتای از این را روان کنم به خود کامپوننت ما، اول باید اینجا بیایم وریبل ها را جور کنیم. میایم نوشته میکنم پابلیک، اول چی داریم؟ تایتل، و این را مساوی میکنم به empty string، و دیگه داریم public content و این را هم مساوی میکنم به empty string. اینی دو دانه input box هایم است که ما میتونم بیایم اینجا در خود پست ما و این را برش بگیم وقتی که در این input کسی چیز نوشته کرد، این را روان کو به وایر مدل تایتل. هر کسی هر چیز در این input نوشته کرد اتوماتیکلی میره و در این قسمت در تایتل ذخیره میشه. و همچنان میتونیم این را در خاطر تکسیریا هم بگیریم. میایم در قسمت اینجا نوشته میکنم که وایر مدل کانتنت. وقتی که در این کسی چیز نوشته که تو را در کانتنت به ما نشان میده. خب میایم میبینیم و اینجا اینمی دیتای ما ذخیره میشه. خب وقتی که بتن سابمیت کلیک شد، میایم در قسمت فرم ما اینجا میگم که وایر بعد از او سابمیت. وقتی که سابمیت شد چی شود؟ در فانکشن استور بره. فانکشن استور میایم اینجا کرییت میکنیم. میگم که public فانکشن، اینجا میگم استور و بعد از او این فانکشن جور میکنیم. به خاطر تستینگ ما میایم اینجا فقط دایدمپ میکنم. میگم تایتل نشان بده this title و همچنان میگم که this content هم نشان بده this content هم نشان بده. به خاطر تستینگ میبینیم که کار میده یا نمیده. یک تایتل نوشته میکنم، یک دسکریپشن نوشته میکنم و سابمیت میکنم. ببینید این تایتل ما هست و اینی هم دسکریپشن ما هست که دو تا را از اینجا نشان داد به ما. خب میایم حالا چی میکنیم؟ این استور میکنیم. استور کردن اونمو از طریق مدل ما میتونیم که این استور کنیم. میگم که کرییت کو، بعد از او اینجا یک اری میگیرم و در داخلش نوشته میکنم که تایتل ما مساوی هست به this title و کانتنت ما هست مساوی به this content. درست است؟ حالا دیتا ما چی شد؟ ذخیره شد، سیف شد. خب میایم اگر آل ما بیایم میره رفرش کنم و بیایم اینجا نوشته کنم که نیو تایتل و نیو مثلا کانتنت و این را سابمیت کنم، ببینین این خب اینجا گفته post create does not exist. میبینین که ما این پست خدا اینجا خب اینجا به نام پست مدل هست. اینجا تغییر میدیم با پست مدل، چون که ما خود کامپوننت ما به نام پست است و مدل ما به نام پست است. اینجا به نام پست مدل تغییر داده و این اگر حال رفرش کنم بیایم ببینیم در صفحه آخر خب این آمد. پس سر میایم کرییت میکنیم و اینجا میگیم نیو تایتل و نیو کانتنت و این سابمیت میکنیم. سابمیت شد و اگر رفرش کنم صفحه را اینجا بیایم ببینین این آمد. خب این مشکلی جا بود وقتی که ما سر سابمیت کلیک کردم این فرم از بین نرفت. باید فرم از بین ببریم، یعنی دیسپیر کنیم. میایم چی میکنم که اینجا این فرم پس فالس میکنم. میگم this open form میشه نامش open model هم بگیرین، هر چیزی که شما میخواین و این مساوی کنم به false. خب حالا اگر بیاییم و اینجا بگیریم که تایتل دوم و کانتنت دوم و این سابمیت کنیم، ببینیم این از بین رفت و اینجا بر ما اینمی دیتای ما را چی کرد؟ نشان داد. خب میتونم این را یک قسم هم کنم که دیتای ما چی شود؟ در اول بیایه، یعنی هر وقتی که کرییت شد در اول بیایه. او را فقط شما میتونید که خودتون میتونید جنوشته کنین لی تست. وقتی که لیتست نوشته کنین دیتای ما چی شد؟ در اول آمد. درست است؟ هر چیزی کرییت میشه در اول میاد. و یک چیز دیگه هم هست، اگر ما مثلا اینجا نفر از در صفحه سوم و اینجا میایم یک دیتا رو ما کرییت میکنم و اینجا سابمیت میکنم، ببینین هنوز هم نفر در صفحه سوم است. باید اتوماتیکلی در صفحه اول بره. ای در خود پاجینیشن که برین در قسمت ما یک فانکشن ریست داریم که میتونین ریست کنین و یا هم
ست پیج کنین. اینجا همچنان یک فانکشن ریست هم داریم. اگر بیایم براتون نشان میدم در قسمت پایین که در کجا هست. ببینین اینجا نوشته از this reset page. وقتی که این فانکشن this reset page شما رن کنین برش this reset page اتوماتیکلی صفحه را به صفحه اول تغییر میده. اگر ما حالا بیایم این رفرش کنیم ببینید در صفحه سوم هستم و اینجا میایم یک پست کرییت میکنم و سابمیت میکنم، اتوماتیکلی به صفحه اول مرا آورد. خب یک چیز دیگه هم داریم. وقتی که کرییت شد باید یک سکسس مسیج هم اینجا نشان بده و دیگه اینجا ببینین دیتای ما پاک نشده، باید ایره هم پاک کنیم. وقتی که یک فارم سابمیت میشه باید این چیزها پاک شوه. به خاطر از او هم میایم اینجا نوشته میکنیم دست ریست و نام وریبلایی که داریم تایتل و کانتنت هم چیکو ریست کو. حالا اگر بیاییم و ایره رفرش کنیم ببینین اینجا من یک دیتا نوشته میکنم و سابمیت میکنم، اینجا آمد و باز که کرییت میکنم دیتای ما چی شد؟ خالی شد، یعنی اینپوت باکس های ما خالی هست. خب به خاطر سکسس مسیج هم باید چی کنیم؟ یک الارت و اینجا نشان بدیم. اینجا در بوتسترپ یک الارت میبینم که یک الارت سکسس، اینی الارت سکسس هست. اینی رو من اینجا کپی میکنم و در خود پست ما، مدل پست ما اینجا یک جای پیستش میکنم در قسمت اینجا، در قسمت بالا در امی اول. ببینین خب اینجا سکسس مسیج ما است و میتونم که ایره در داخل اگر کارت بیاریم، در داخل کارت اگر بیاریم اینجا نشان میده. خوب هست. خب چطور میتونم سکسس مسیج جور کنم؟ وقتی که این کارها شد بعد از اینجا میگم که سژن و بعد از او میگم که یک فلش جور کن و در داخلش میمونم که نامش هست سکسس و اینجا میگم که نوشته میکنیم که پست کرییت شد. این یک سکسس مسیج ماست. خب میایم در خود پست ما و اینجا یک اف میگیریم که اف نشان بده در صورتی که سژن سکسس ما بود، سکسس، و اینجا چی میکنیم که end اف میکنم و در داخل از این اونمو مسیج سکسس اینجا چی میکنیم؟ نشان میدیم. میگیم این مسیج سکسس بر ما نشان میده. حالا ببینین هیچ چیزی نیست. میایم یک چیز را کرییت میکنم و سابمیت کلیک میکنم. ببینین پست کرییتد و این معنی که پست ما کرییت شد. خب این بود از بخش کرییت کردن پست که چطور میتونید توسط لایو وایر یک پست کرییت کنید. منتظر بخش بعدی باشین. چینل سابسکرایب کنین. وقت خوش داشته باشین. خدا نگهدار.